تو به من خندیدی و نمیدانستی من به چه دلهره از باغچه همسایه سیب را دزدیدم. باغبان از ته من تند دوید، سیب را دست تو دید. غضب آلوده به من کرد نگاه، سیب دندان زده از دست تو افتاد به خاک. و تو رفتی و هنوز سالها هست که در گوش من آرام آرام خشخش گام تو تکرار کنان میدهد آزارم. و من اندیشه کنان غرق این پندارم که چرا خانه کوچک ما سیب نداشت. وای باران باران، شیشه پنجره را باران شست از دل من، اما چه کسی نقش تو را خواهد شست؟ آسمان سربی رنگ، من درون قفس سرد اتاقم دلتنگ. میپرد مرغ نگاهم تا دور، وای باران باران، پر مرغان نگاهم را شست. باز کن پنجره را، تو اگر باز کنی پنجره را من تو را خواهم برد به عروسی عروسک های کودک خواهر خیش، که در آن مجلس جشن صحبت نیست ز دارایی داماد و عروس، صحبت از سادگی و کودکی است. چهره نیست عبوس، کودک خواهر من در شب جشن عروسی عروسک هایش می رقصد. کودک خواهر من امپراتوری پروسط خود را هر روز شوکتی می بخشد. کودک خواهر من نام تو را می داند، نام تو را می خواند. گل قاصد آیا با تو این قصه خوش خواهد گفت؟ من تمنا کردم که تو با من باشی، تو به من گفتی هرگز هرگز. پاسخی سخت و درشت و مرا غصه این هرگز کشت. آرزو می کردم که تو خواننده شعرم باشی. راستی شعر مرا می خوانی؟ نه دریغا هرگز. باورم نیست که خواننده شعرم باشی. کاش که شعر مرا می‌خواندی. گاه می‌اندیشم خبر مرگ مرا با تو چه کس می‌گوید. آن زمان که خبر مرگ مرا از کسی می‌شنوی، روی تو را کاش که می‌دیدم. شانه بالا زدنت را بی قید و تکان دادن دستت که مهم نیست زیاد، و تکان دادن سر را که عجیب عاقبت مرد افسوس. کاش که می دیدم. من به خود می گویم چه کسی باور کرد جنگل جان مرا آتش عشق تو خاکستر کرد.